سلام به شما کمپردارا، کمپربازا و کمپرسازا. یه برنامه متفاوت. من صادق داوریفر هستم. امروز اومدیم جارو. خیلی جالبه، هر جای ایران برید یه اسم متفاوت و خاص رو پیدا میکنید. اینجایی که هستیم یه روستایی بهش میگن جارو. 31 خرداده و فکر میکنم از اون برنامه‌های باحالیه که باید تا تهش رو ببینید. اینجا رادیو کمپره. خب شکیبا بهشتی، درسته؟ بله. خودت اگر بخوای خودتو معرفی کنی چجوری معرفی میکنی؟ من شکیبا 25 سالمه. از 19 سالگی شروع کردم سفر رو. بعد از هیچ هایک و کوله گردی شروع کردم. بعدش با ماشین ادامه دادم، با ماشین سواری که کنارش چادر میزدم. بعد که سفرام طولانی تر شدن ماشین رو فروختم، به جاش کمپر گرفتم، ون گرفتم و دیگه سفرم از 3 ساله که با ون سفر میکنم. چند سال پیاده سفر میکردی؟ 2 سال. اون موقع چند سالت بود؟ 19 سالم بود دیگه. بعد با کسی سفر میرفتی؟ هم بعضی وقتا دوستایی بودن، مثلا 2-3 نفر با هم سفر میکردیم، چون هیچ هایی باید امنیتت که بالا باشه. برای امنیت 3 نفر باشه خیلی بهتره. بعد اینکه ولی تنهایی هم سفر کردم 1 ماه. و بعد رفتی سراغ پژو 206. بله. با اون چند وقت سفر میکردی؟ با اون 1 سال و نیم. بعد رسیدی به کمپ. بعد رسید. خب شکیبا بگو که تفاوت سفر پیاده با سواری و کمپر چیه؟ خب هیچ هایی که خودش اصلا بحثش جداست، چون خیلی بحث امنیت و اینا خیلی فرق میکنه. مثلا با کمپر بیشترین امنیت رو داری، ولی مثلا وقتی تو چادر میخوابی و اینا خب امنیت خیلی کمتره، بعد ریسک خیلی بیشتره. با ماشین همینطور، هرچی میگذره یعنی بیشترین ریسک رو با پیاده سفر کردن داره. و واقعا من مثلا کمترین مشکلی که برخوردم با کمپر بوده، یعنی من اتفاقایی که واسم افتاده بیشترینش با همون هیچ هایک کردن بوده، تو سفرهای اون شکلی بوده. بعد ولی در کنارش تجربه هایی که کسب میکنی توی سفر با کوله خیلی بیشتره و کلا وقتی تنها سفر میکنی هم همینطور. با جمع وقتی هستی بیشتر با همون جمع اتفاقات رو تجربه میکنی، ولی وقتی تنهایی خیلی اتفاقات بیرونی رو بیشتر تجربه میکنی و رهایی خیلی بیشتری داری. پس اگر بخوای خلاصش بکنی میگی کمپر یعنی امنیت. آره، من امن‌ترین حالتی که سفر کردم با کمپر بوده. برداشت دو. تولید روسیه است. چه جاده هایی رو میشه باهاش رفت؟ همونطوری که رو صندلی نشستیم دوش میگیریم. هر انتخابی یه حسنی داره، یه عیبی داره دیگه. طراحی موتور ما قبل از سال 2000. چه قابلیت ویژه‌ای ون غزال به نظرت داره؟ نرمالش صدی 14. 500 تومن خامش قیمت داره تا 1 میلیارد دارن خرید و فروش میکنن. فضای خیلی خوبی داره داخل ماشین. قطعاتش هر جا پیدا نمیشه. یه مقداری توی سربالایی های ماشین تنبله. با این ماشین میشه اروپا رفت. یکی از ارزون ترین ون‌هایی هستش که میتونید تهیه بکنید. مزایاش بیشتره نسبت به معایب. کمپر عشق. خانواده چقدر همراهت بود؟ یه دختر 19 ساله میخواد بره سفر، اونم پیاده، یه کوله بندازه پشتش. آره. خب خانواده من خیلی حساس بودن و من همیشه حتی مثلا مدرسه میرفتم همیشه سرویس مدرسه داشتم، هیچ وقت نمیذاشتم پیاده برم. دانشگاه که شروع شد با آژانس من از خونه میرفتم تا دانشگاه و مثلا همه فامیل و اطرافیان میگفتن این بچه‌ها بعداً برن تو اجتماع اصلا از پس خودشون بر نمیان. بعد که 19 سالم شد و آرزوم شدش ون لایف، خودم میدونستم که من خب یه سری چیزا رو بلد نیستم، مثلا بلد نیستم حتی تاکسی بگیرم، هیچی بلد نیستم و باید از صفر شروع کنم. نشستم واسه خودم پله پله چیدم، برنامه‌ریزی کردم و گفتم که از کجا باید شروع کنم و اینا. اون موقع من عکاسی دانشجو بودم، ترم طبیعت بودش، عکاسی طبیعت. بعد اینو بهونه کردم و یه سفر رفتم یزد با دوستان برای عکاسی از طبیعت و کویر. اول با تور میرفتم، بعدش میگفتم خب من با اون آدمی که تو تور آشنا شدم دارم میرم سفر. و هیچ وقت دروغ نگفتم به خانواده، چون اعتماد خیلی مهمه. شاید دیرتر اون آزادی رو به دست بیاری ولی محکم‌تره. من هر وقت خیلی وقتا شده بود که مثلا یه سری سفرها رو میگفتم به خانواده میخوام برم، میگفتن نه، من گفتم چشم نمیرم.
ولی مثلا دوباره تکرار میکردم، هی دوباره بهشون میگفتم، بعد واسهشون توضیح میدادم این مدل سفر کردن چطوریه، هدفم چیه، برنامه‌ام چیه، خیلی واسهشون حرف میزدم، توضیح میدادم و هر دفعه که میرفتم و سالم برمیگشتم خب اینا دلشون بزرگتر میشدش و دفعه بعد خیلی راحت‌تر اجازه میدادن، تا اینکه الان دیگه مثلا سر من قسم میخورن دیگه، انقدر بهم اعتماد دارن، یعنی حتی بقیه هم بچه‌هاشون دست من میسپارن و اعتماد دارن که سالم برمیشون میگردونن. آره و اینطوری کم کم خانواده با هم همراه شدن، ولی خب خیلی استرس کشیدن، خیلی اذیت شدن. و الان میگی که خاطرشون جمع شد. آره الان خیلی خاطرشون جمعه. شکی با پیاده سفر رو شروع کردی، رفتی سراغ ماشین، بعدش هم کمپر. من چجوری به انتخاب این کمپر رسیدی؟ یعنی کی بهت گفت بری سراغ فولکس؟ هممون اون اوایل که بندای فاینا اومده بود همه فولکس T2 دوست داشتن، فولکس قورباغه‌ای و اینا خیلی حس ون لایف میداد دیگه، منم آرزوم اون یکی بودش. بعد که کم کم رفتم سرچ کردم دیدم که خب مکانیکیش خیلی سخت‌تره و اینا، بعد رفتم T3 گفتم که فولکس T3 باشه. تا آخرین لحظه من می‌خواستم T3 بخرم. بعد یکی از دوستان بهم گفتش که T4 خیلی انتخاب بهتری میتونه واسط باشه، بخاطر اینکه مکانیکیش، فنیش و اینا خیلی بهتره. بعد منم گفتم که اوکی. بعد رفتم هم دنبال T3 بودم هم دنبال T4. 2 سال طول کشید من فقط پیدا کنم این ماشین رو، خیلی سخت بود پیدا کردنش. هم به همه دوستا، آدمایی که میشناختم اینا سپرده بودن که واسم آگهی اگه دیدن جایی بفرستم، که من یه روز قبل اینکه ونمو بخرم دیگه ناامید شده بودم، یعنی گفتم که دیگه این ونه پیدا نمیشه، هی داشت قیمتا میرفت بالاتر و گفتم که قشنگ گریه داشتم میکردم، گفتم که اوکی تموم شد دیگه، من قرار نیست این اتفاق بیفته، من همه تلاشمو کردم و دیگه نمیشه و قشنگ ناامید و اینا، گفتم که تمام من دیگه نمیخوام. فردا صبحش یکی از دوستام زنگ زد گفتش که چالوس یه ماشین هست میخوای بری ببینی؟ بعد گفتم که نزدیک، رفتم مامانم گفتم اوکی نزدیک، بریم ببینیم. فردا شبش من ون داشتم، یعنی ون آوردیم تو خونه. بعد من اینطوری بودم که یعنی انگار تا لحظه آخر این میسنجتت انگار، بعد ببین چقدر میخوایش و دیگه اون لحظه که ناامید میشه دیگه تموم شده، پدر در اومده، اونجاست که بهت میگیره میده. پولشو چجوری تهیه کردی؟ من خانواده ماشین رو داده بودم بهم که برم سفر باهاش، همون 206. آره. بعد انقدر دیگه باهاش زیاد سفر کرده بودم و ماشین رو داغون کرده بودم، گفتن این دیگه مال خودت نمیخوایم ما. بعد منم اونو فروختم و جاش T4 گرفتم. آره. جالبه. بچه پولداری شکیبا؟ موقعی که من سفر رو شروع کردم قبلا پولدار بودیم، ولی ما ورشکست که شدیم سفرهای من شروع شدش و من مثلا با پول تو جیبی خیلی کمی که بهم داده میشد جمع میکردم همه رو، مثلا نه دیگه کافه میرفتم نه لباس میخریدم، هیچی، همه‌شو واسه سفر خرج میکردم و سفرهای منم کم خرج بودن، با 50 تومن 100 تومن 200 تومن میرفتم سفر، نون و ماست میخوردم، این شکلی سفر میکردم. بذار اولین سوالی که در واقع خیلی‌ها پرسیدن اینو درباره امنیت صحبت بود. به چیا فکر کردی؟ به چیا فکر میکردی؟ یعنی منظورم اینه که اصلا به این موضوع خودت فکر میکردی؟ نگرانیات چیا بود؟ من معمولا میذارم پیش بیاد اتفاقه، بعد تو اون لحظه بهترین تصمیمی که برسه عقل و منطقی که اون لحظه دارم تصمیم رو میگیرم، از قبل بهش فکر نمی کنم که مثلا نکنه یهو این اتفاق بیفته اون اتفاق بیفته، این استرس های الکیه. اتفاق انگار که من به همیشه میگم که حتی اگر وسط بیابونم ماشین من خراب شه، من مطمئنم اونجا یکی هست که کمکم کنه، چون مثلا بارها پیش اومده نصف شب تو خیابون، جاهایی که واقعا خراب شده ماشینم، یهو یه فرشته‌ای پیدا شده و واقعا کمکم کرده و واسه همین هی این اتفاقا میفته و تو اعتماد به نفست کم کم میره بالاتر که میدونی که با چالش‌ها میتونی روبرو شی، حلشون کنی و اینا و کم کم مثلا استرست خیلی کم میشه. الان توصیه میکنی کسی که دوست داره بیاد بره سفر، یه خانومی که تنهاست این کارو بکنه؟ اینکه یه شبه بخوام بگم ون بخرن و درست کنن و اینا، نه. قبلش به نظر من باید سفر برن، چون من همه تجربه‌هایی که دارم الان از همون سفرهایی که با کوله شروع کردم، پله پله شروع کنن، چون بعضی هستن یه شبه میرن ون میخرن، همه چیز میرن توش بازسازی میکنن، حتی اون ساختن توی ون و تو باید اول بری سفر کنی ببین نیازها چیه، کم کم درست بشه. من الان 3 سال دارم سفر میکنم و هنوز
امکاناتم در پایین ترین حدشه. من میگم که قبلش سفر کنن. حتی شده مثلا چه می‌دونم سفرهای از اطرافشون شروع کنن، هی سفرها چون تجربه‌هایی که به دست میارن بعداً خیلی به دردشون میخوره. این ونو خودت تجهیز کردی؟ این ونو تجهیز خاصی که نیست، اون میز کامپیوترمو گرفتم گذاشتم، یه 2 تا گاز رومیزی خریدم، 2 تا دبه آب دارم و این تخته‌رم با دوستم امید کاشان کارش چوب بود، رفتم پیشش با هم دیگه گرفتیم اینو تخته رو درست کردیم که الان میشه اینو جمع کرد آره بشینیم. هم مبل میشه هم تخت میشه همین. بعد حموم دستشویی و نمیدونم یخچال که نیاز ندارم چون خرید در اندازه نیازم میکنم دیگه، مثلا همون 1-2 روز و چیزایی که خراب نمیشه چون من گوشت نمیخورم. بعد هموم معمولا اقامتگاه ها من میرم بهشون میگم که من سبک زندگی این شکلیه و میتونم از همومتون استفاده کنم. معمولا هزینه از من دریافت نمیکنم ولی بهشون میگم که هزینه اگه باشه مثلا میدم. یا مثلا استخرها هستن، خونه آدمایی که دعوت میشی همون میریم. من همون خیلی گیر میاد تو. ببین دعوت میشی تو سابقه سفرات زیاده بالاخره میشناسنه. آره. ببین من الان تنها میخوام اول یه چیزی بگم، خیلیاتون به من گفتید که نگید قبلش سفر کنن. میدونی من الان تو همه شهرها دوست و رفیقایی دارم که میدونم که گیر بیافتم میرم خونه. تجربه های اولت که اتفاقا اونا برای من خیلی دوست دارم در موردش بشنوم که تو هیچ دوستی نداشتی. آره. و زدی به دل جاده و شهر و روستا. آره. اونا رو یه ذره از چالشاش برام بگو. اول از کوله بذار بگم. کوله وقتی که با دوستام سفر میکردم که خب وسایل تقسیم میشه و خیلی امنیتت بالاتره و مشکلات عادی دیگه، مریضی تو سفر هستش، گرما سرما، اتفاقای تو جاده که مثلا راننده ها بعضیاشون آدمای خوبی نیستن، اینجور اتفاقا بود. بعد من گفتم که نه اینو باید سخت‌ترش کنم بتونم تنها سفر کنم، چون من بعداً می‌خواستم که با من تنها سفر کنم، بس یاد می‌گرفتم تنها سفر کردن. و یه سفر به جنوب چیز کردم که با کوله خودم تنها برم سفر هیچ هایکی. و تو اون سفر من خیلی اذیت شدم، خیلی بیشتر از این که مریضی زخمی شدم، مثلا این اتفاقای این شکلی منو هیچ کدوم اذیت نمی‌کنه. اینا چالش‌های سفرن اوکی، ولی از طریق آقایون من خیلی اذیت شدم تو سفرام. و یعنی وقتی دختر تنها میبینن تو ذهنشون همش اینطوریه که خب این یه فرصت دیگه، این دختر الان هیچ کس و کارش اطرافش نیست، همشون شانسشون رو یه بار مثلا امتحان میکنن، حتی کسایی که مثلا خیلی آدمای محترمی به نظر میان. و این منو خیلی اشک منو تو این سفر در آورده. یعنی من حتی این آخرین سفر هیچ‌هایکی من شدش، گفتم که من نمیتونم این سبک سفر رو ادامه بدم به صورت تنهایی. و بعدش هم که برگشتم دیسک کمرم زد بیرون، به خاطر این کولم خیلی سنگین بودش و مناسب نبودش، فیک بودش کولم. 2 ماه قشنگ افتادم. یعنی وقتی برگشتم چون جنوب بودم هوا گرم بود، کمر نرم حس نمی‌کنم، من درد و اینا داشتم. وقتی برگشتم اون موقع رشت رفته بودیم دیگه، زندگی می‌کردیم اونجا، دراز که کشیدم دیگه حتی نمی‌تونستم 5 ثانیه بشینم. من فکر کردم دیگه تموم شده، من باید دراز کشیده ادامه بدم زندگیمو، انقدر ناامید شده بودم. و سفر تعطیل. بعد سفر که همین زندگیم بود به خطر افتاده بود، تو که حالا من چطوری برم به اون آرزوه برسم. بعد یکم فیزیوتراپی و اینا رفتم، یکم سر پا شدم، دوباره کولر گرفتم، سفر چابهار چیدم برنامه. بعد با 3 تا از دوستام، همین امیدی که تختمو درست کرده و 2 تا از دوستای دیگه‌مون رفتیم سمت چابهار. گفتم دراز کشیده میرم تا جنوب و خودم برسونم اونجا دیگه، خدا بزرگه یه طوری چیز میکنم. بعد به بچه‌هام گفتن که من شرایطم این شکلیه، اونا گفتم ما کولتو سبک میکنیم، وسایل کولتو تو بین کوله‌های خودمون تقسیم میکنیم. خیلی بچه‌های خوبی بودن. یهویی برنامه از قطار تبدیل شدش به برنامه هیچ هایکی و ما با تریلی حرکت کردیم. دوستام هم هیچ هایکر بودن، قبلا با یه تریلی هماهنگ کرده بودن که ما از یه سوار تریلیه میشیم، شبم تو تریلی خوابیدیم و خیلی سخت بود چون 4 نفر آدم روی یه تخت بعد میگرفتیم میخواد. و من نصف شب دیگه دیسک کمرم مثلا درد گرفته بود، رفتم رو صندلی جلو نشستم و اینا، هی قرص و اینا تا خودم برسونم به جنوب. تا اینکه شب عید بودش، ما 97 بود، سال 97 بود.
رسیده بودیم، یکی به همون گفته بود یه ساحلی هست تو مرز نزدیک گواتر، مرز پاکستان میشه. اونجا گفتش یه ساحل خیلی خلوتی هسته، شما میتونید برید شب سال نو رو اونجا باشید. ما هم هیچ هایک کردیم. اون خانواده‌ای که ما رو رسوندن اونجا اینطوریه که اینجا بیابون، شما 4 تا بچه چرا اینجا دارید پیاده میشید؟ بعد دیگه ما پیاده شدیم رفتیم، 2 تا صخره بود، بینش آبراهی بود که میخورد به دریا. ما از این بین رفتیم، اون پشت صخره‌ها یه ساحل خیلی خوبی بودش. و ما گفتیم به به چه ساحلی امشب، پس خیلی خوش میگذره، خیلی شب خوبیه، تا صبح بیداریم و اینا. بعد غروب که شد، بچه‌ها رفتن استراحت، چون ما هیچ هایی کرده بودیم خسته بودیم، گفتیم یکم میخوابیم که شب و دیگه تا صبح کنار آتیش بمونیم و اینا سال نو کنیم. یکی از دوستام امید رفته بود که مامانشینا زنگ بزنه، باید میرفت تا جاده. دیگه شب شده بود ولی ماه کامل بودش. امید رفتش سر جاده زنگ بزنه، من تو چادر نشسته بودم، علی و سوگندم تو اون یکی چادر گرفته بودن خوابیده بودن. امید اومدش گفتش که من این سری آدم دیگه دارم میبینم که دارن میان اینجا، فکر کنم کوله گردن و اینا. بعد ما یکم ناراحت شدیم که امشب چرا تنها نیستیم. علی و سوگند رو بیدار کردیم، گفتیم بهشون که برید اینا دارن میان، باشون آشنا شید که امشب دور هم باشیم دیگه. علی حالا تو روز علی رفته بود چوب جمع کنه، واسه همین اطرافو خوب شناخته بود، اون اطرافو بلد بودش و اینا. علی گرفت رفتش، من و امید دم چادر نشسته بودیم به سمت این آبراهه وسط راه که ببینیم کی از این پیچ آدما رد میشن میان. ما داشتیم اینطوری نگاه میکردیم، یهو دیدیم که یه دونه کوله‌گر سایه‌اش مثل ضد نور بودش، فقط دیدیم که یه آدمی از کوله داره و اینا. اینو داشتیم نگاه میکردیم، از بالای اون یکی صخره ها یکی داد زد که ایست ایست دستا بالا. بعد دیدیم که چطوری با نهایت صداشون اومد داد بزنن اینجور وقتا. بعد ما فکر کنیم دوستاشون هم دارن مسخره بازی در میارن و اینا. بعد من و امید خندیدیم چیه. بعد دوباره با صدای بلند خیلی ترسناک بود این ایستی، ما همش تو تلویزیون تو فیلم‌ها دیده بودیم این صحنه رو. بعد دیدم این یکی که پایین بودم دستاشو برد بالا و چند نفر دیگه هم دستاشونو بردن بالا. بعد من با امید نگاه کردم گفتم چی شد، بیا داخل چادر. اومد داخل چادر، از دیپو بستیم، من امید روبروی هم. بعد من اینجور وقتا خنده هیستریک استرس میگیرم، من میخندم تو امید داره چه اتفاقی میفته. بعد ما که داشتیم هم تو فکر میکنیم که چی شد و اینا، از اون ور علی و سوگند، حالا کات می‌بینیم اون ور که علی و سوگند چی شد. وقتی که این ایستادش، علی و سوگند چون تو روز علی بلد بودش و اینا، از تو صخره فرار کردن. این دوتا از اون ور خودشون رو رسوندن به ما از تو صخره. حالا مثلا سوگند یه دختر 18 ساله بود که اولین سفر هیچ هایکیش بود اومده بود. بعد مثلا به علی میگفتش بخوابم رو زمین که تیر نزنن، چون به ما خیلی در مورد چابهار چیز خطرناکی گفته بودن که قاچاق آدم میکنن و فلان. پس زمینمون این بود که اینا مثلا تفنگو بگیرن سمت ما شلیک میکنن. بعد علی و سوگند اومدن گفتن بچه فرار کنید. بعد ما دیگه بلند شدیم، من فقط تنها چیزی که گرفتم، یعنی من نگرفتم، با امید گفتم دوربینمو بگیر، مثلا هر چیزی رو ببرم، من دوربینمو دیگه نمیتونم بخرم. امید کفش نپوشید، دوربین منو گرفتش. ما 4 تا، حالا چون ماه کامل بود همه جا خیلی روشن بود، فقط تنها سایه‌ای که داشتیم چسبیده به صخره. ما 4 تایی پشت هم همینطوری کنار صخره رو گرفتیم، رفتیم خیلی دور شدیم، فرار کردیم رفتیم دور. نشستیم، من حالا با لنز دوربین میدیدم که ببینم از اونجا دوباره کسی، حالا صدا شلیک میومده، احتمالاً تیر هوایی بودش و اینا. ما فکر کردیم که اینا رو گرفتن و دارن میکشنشون و اصلا داستانی تو ذهن ما بود اصلا عجیب غریب. و ما همینطوری با لنز من داشتم میدیدم که از اون پیچه کسی میاد دنبالم یا نه. یه عکس که گرفتم دیدم که 2 تا بلوچ دارن که از اون پیچه اومدن بیرون. آقا ما اینا رو دیدیم، من دیسک کمر داشتم و اون لحظه ترس جون. یه صخره‌ای بود که مثلا همینطوری نیم ساعت طول می‌کشه شما برید بالا، بعد اونجا به اقیانوس هند هم می‌خوره، صخره‌ها تیز تیز پایین اون بودن. آقا ما 4 تایی نمیدونیم توی 1 دقیقه این صخره رو رسیدیم تا بالا، یعنی سنگ پرت میشد تو صورت، هیچ چی نمی‌فهمیدم. مثلا دیسک کمر دیگه نداشتم اون لحظه. اینو رفتم بالا دیگه، نفس اینطور بالا رسیدیم، این شکلی بودیم رسیدیم بالا. حالا من 2 ساعت ما اون بالا موندیم اون شب. فقط سوگند گوشی آورده بود، 30% فکر کنم شارژ داشت، دنبال آنتن میگشت که ما به کسی که هیچ هایک کرده بودیم باهاش خبر بدیم که بیاد ما رو اینجا نجات بده. به همون گفتش که من 300 تومن میگیرم میام بگیرم ببرمتون اونجا. یعنی اینجور وقتا
گفت چیز پول خواستش از ما گفتیم اوکی الان جونمون این وسطه، هر چی بخوای میدیم، تو بیا ما رو بگیر ببر. من اومدم پایین، تازه فهمیدم که سرد شدن، فهمیدم که دوباره دیسکمو نابود کردم با این صخره بالا رفتنم و برگشتم و فهمیدم دوره با کوله سفر کردن من تموم شده. و فکر کردم که خب چطوری میتونم ادامه بدم. من 1 سال قبلش گواهینامه گرفته بودم ولی رانندگی نمی‌کردم اصلا، چون 1 سال بعد طول بکشه تا تو بتونی از شهر اجازه داشته باشی بیرون از شهر رانندگی کنی. همینطور کم کم تو شهر دوست و رفیقا رو این ور اون ور بردم. 3 ماه تو شهر رانندگی کردم. بعد گفتم که یه 4 تا استان مونده از ایران که من تا حالا نرفتم داخلشون. گفتم میخوام این برنامه 4 تا استان رو بریزم، 1 ماه سفر برم. بعد اونجا یه دوستی داشتم که میخواست با من بیاد این سفر رو، با هم 1 ماه برنامه‌ریزی، آرزو، رویا پردازی و اینا. دقیقاً روز قبل سفر انقدر سفر واسش بزرگ بودش ترسیدش. بعد بهم گفتش که من یه نامه واسم فرستاد که من نمیتونم بیام. بعد من واقعا اون سفر واسم مهم بود، حیاتی بودش و اینا. رفتم به خانواده گفتم که خب این نمیادش همراه من میخوام تنهایی برم این سفر رو. بعد خیلی عجیب غریب من منتظر بودم، خودم خیلی ترسیده بودم و منتظر بودم بابام بگه که نه نرو، که من میگم اوکی خانواده اجازه ندادم من نرفتم. بعد بابام اینا گفتن که نه اتفاقا بهتر، تو برو تنهایی خیلی بهتره برو. بعد من اینا که تازه قبول کردم تو حالا چطوری واقعا انجامش بدم من اینو. بعد من شمال بودم، اولین جایی که بعد میرفتم تهران بودش و من از جاده هراز بعد میرفتم. من فکر کنم مثلا کسی که از شهر تا حالا خارج از شهر رانندگی نکرده، یعنی اول جاده هراز که رسیدم قشنگ کمر به پایینم حس می‌کردم، بی‌حس شده بودم از ترس. اولین بار تجربه رانندگی جاده، اونم جاده هراز. آره. بعد دیگه آهنگ من اینجا هر وقت استرس، قبلا مثلا تو مدرسه هم استرس میگرفتم قبل امتحان، من تی ام بکس گوش کردم. آهنگ تی ام بکس رو گذاشتم تا زیاد کردم، شروع کردم باهاش خوندن. بعد تا تهران من فرمون رو سفت، یعنی دستم درد گرفته بود رسیدن تهران، انقدر فرمون رو سفت گرفتم و تمام تمرکز من رو جاده، یعنی واقعا انگار کوه کندم رسیدم من تهران. اینطور بودم که دیگه من هر جایی رو میتونم برم. و رسیدم تهران. یکی از دوستام که قبلا توی یکی از تورها اومده بود بهم گفت کجایی، چه خبره؟ نه گفتم من همچین برنامه‌ای دارم. اون گفتش که خب تا یه جایی از سفرت من باهات میام. سفرمون شروع شد. اول رفتیم زنجان، یه شب قلعه بهستان خوابیدیم. فردا شبش رفتیم سمت تخت سلیمان. تخت سلیمان خیلی روز قشنگی بود. ما رفتیم بالای تخت سلیمان. حالا من چون دیسک کمرم هم بودش، آروم آروم این تخت سلیمان، زندان سلیمان رو میشناسیم دیگه. رفتم بالای زندان سلیمان نشستیم اونجا، غروب رو دیدیم. بعد اونجا کوهستانیه، روز گرمه، شب یهو دما افت میکنه و ما با لباسای تابستونی رفته بودیم بالا. ما خیلی غروب رو دیدیم و خیلی همه چی قشنگ بود. اومدیم پایین دیگه شب شده بود کم کم، انقدرم سرد شده بود که من مثلا رسیدم پایین دندونام به هم میخوردش. رسیدیم پایین من دیدم که سویچم نیستش. حالا من چون دیسک کمر دارم دیگه نمیتونستم این کوهو برم بالا دنبال سویچ. بعد ما هیچ جز لباس تنمون نداشتیم و حتی مثلا چراغ قوه اینا هم نشیم، گوشیامون هم داشت شارژش تموم میشدش. ما همینطوری کنار ماشین موندیم، گفتیم که امشب دیگه یخ میزنیم کنار ماشین تموم شد دیگه. بعد همین که ما اونطوری داشتیم فکر میکنیم که چی کار کنیم چی کار نکنیم، یه ماشین پلیس داشت رد میشد. ماشین جلوی ماشین پلیس رو گرفتیم، گفتیم که شما به ما یه کاپشن لباس گرم بدیم با یه دونه چراغ قوه که ما بریم تو کوه سویچمون رو پیدا کنیم. همین که ما داشتیم با اینا صحبت میکردیم یه ماشین دیگه پژو 2 تا داداش اومدن. اونا فکر کرده بودن پلیس به ما گیر داده و اومده بودن مثلا میانجیگری کنن، محلی اونجا بودن. بعد اینا من گفتن که داداش چی شد و اینا، ما گفتیم این اتفاق افتاده. به پلیسا گفتش که شما برید، ما حواسمون به اینا هستش، خودمون کمکشون میکنیم. پلیسا گرفتن رفتن و این داداشا ما رو سوار ماشین خودشون کردن. رفتیم یه روستا جلوتر که کلا مثلا 5 تا خونه تو اون روستا بوده و اون شبم عید بودش. کل خانوادهشون خونهشون بودن، از 2 تا دختراش، خواهرش، مادرش، همه خانوادهش اونجا بودن و ما دیگه اعتماد کردیم بهشون. اینا به ما لباس گرم دادن و چراغ قوه گرفتیم. دوباره برگشتیم سمت ماشین. من تو ماشین نشستم، این 2 تا با اون پسری که همراه من بود با هم رفتم تو کوه دنبال سویچ. من اینا رو به شکل 3 تا نقطه نورانی توی کوه می‌دیدم. همینطوری داشتم می‌دیدم تو کوه و یادم یکی از این نقطه‌های نورانی داره زودتر از بقیه میاد پایین، داره میدوه بیاد پایین. اومد تو ماشین، یکی از اون داداشا بود. اومد تو ماشین، من پشتش استودم، این جلو نشسته بود.
گفت سویچ تو پیدا کردیم مژده بده اینا. بعد من خیلی خوشحال شدم، گفتم خدا رو شکر پیدا کردین اینا. بعد برگشتش گفتش که دست بده بهم. بعد منم واسه تشکر اینا حس بدی گرفتم، ولی گفتم که اوکی این همه دارن زحمت کشیدن اینا، یه دست دیگه دست دادم، گفتم دستتون درد نکنه، ولی حس بد رو گرفتم ازش. اون پسرم دیگه بقیه‌شون هم رسیدن اومدن تو ماشین. حالا ما گفتیم که ما سبک سفرمون اینطوری که چادر می‌ذاریم کنار ماشین و این گیر دادش که نه امشب من اصلا نمیتونم بذارم که شما چادر بزنید، حتما باید بیاید خونه ما. آقا اینا ما رو مهمون نوازی شدید، گیر خیلی زیاد، ما رو بردن خونه‌شون. سوار ماشین شدیم و رفتیم خونه‌شون. یه اتاقی ما رو بردن که از این اتاقای قدیمی که نصف دیوار آبیه، بعد یه در کوچیک داشتش، قیش باز میشد میرفتی تو، هیچ پنجره‌ای نداشت، چند تا ستون و اینا داشتش و شبیه مسجد طور بودش. بعد اونجا نشستیم، خواهرش مثلا اومد با من حرف زد، گفتش که مثلا من آزادی ندارم، تو چطوری آزادی داری مثلا داری سفر میکنی و اینا. کلی با اون خواهرش حرف زدم، اون خودش خیلی راهنماییمون کرد، پذیرایی خیلی زیاد، اصلا مهمون نوازی تا هر جا که میشد. بعد آخر شب شده بود، دوستم گفتش که من باید، موهاش بلند بود، گفت همون اگه میتونم برم و اینا گفتم اوکی ما همون گرم میکنیم تو برو همون. منم دیگه میخواستم بگم بخوام، چون 5 صبح میخواستیم حرکت کنیم. بعد رانندم دوستم رانندگی بلد نبود، راننده فقط من بودم. این دوستم رفت همون، خواهرش واسه من رخت خواب انداخت، منم دیگه مثلا لباسم در برام رخت خواب رفتم دراز کشیدم. خواهری که خارج شد از در یه 2 دقیقه طول نکشید دیدم که همون مرده که داداشه اومد داخل. بعد عرق کرده بود، استرس داشتش و اینا. بعد هی شروع کرد تعارف که اگه چیزی نیاز داشتیم به من بگی، همینطوری حرف میزد میومد نزدیک‌تر. بعد من مثلا تو تخت یه کم کم نشستم، یه حالتی نیمه نشسته در اومدم، هی تشکر میکردم، دستتون درد نکنه، مرسی، ممنونم اینا. بعد این یهو نزدیکم شد، بعد خم شد گفت دست بده. بعد من اینطوری بودم دیگه چه دستی و اینا. بعد دیگه خم شد اینطوری بود که بوس بده. بعد من صورتم کشیدم پایین، بعد این دست زد به من. بعد دیگه دستش زدم کنار، میگم تو چیکار میکنی؟ بعد من اون لحظه یعنی بدترین حس دنیا رو من تجربه کردم، من اصلا روح از بدن من خارج شدش. بعد بهش گفتم تو چیکار میکنی؟ بعد فکر کن 2 دخترش اتاق بغلی بودن، خواهرش، مادرش. یعنی من نمی‌دونستم اون لحظه بعد چیکار کنم، باید داد و بیداد کنم، کسی منو باور نمی‌کنه، چون همه دختری که مثلا این شکلی سفر می‌کنن دختر بدی میدونن، میدونی اون موقع مخصوصا تو روستاهای کوچیک. بعد اینطور فقط به من چیکار می‌کنی برو بیرون و اینا. بعد اونم انگار که مثلا اتفاق نیفتاده، باز اگه چیزی لازم داشتی به من بگی، هی تعارف. من اینطوری بودم فقط برو بیرون، فقط برو بیرون. این رفت بیرون و من تو شوک نشسته بودم رو رخت خواب. بعد اون برگشتش، حالا این مرد انقدر با پسر گرم گرفته بود که این پسر منو باور نمیکرد که این کارو کرده. بعد من گفتم که بهش گفتم بیا، بعد گریم گرفت و با گریه گفتم که این اومدش و این کارو کرد و اینا. حالا اون ترسیده بود، چاقوشو در آورده بود که چیکار کنیم و اینا. گفتم آروم باشین، همین در همین حد می‌خواسته چیز کنه و اینا، ولی فقط بذار من بخوابم که بتونم 5 صبح حرکت کنیم فرار کنیم از اینجا. بعد من گرفتم خوابیدم. این شب بالا سر من با چاقو نشست که مثلا اون مرد دیگه برنگرد و اتفاق نیفتاد. بعد صبح شو 5 صبح، حالا ما بعد از اونجا فرار می‌کردیم بدون اینکه سر و صدا کنیم و اینا. من یه کوله کوچیکم رو با خودم آورده بودم، اون کوله بزرگش خودش هم قدش بلند، کوله بزرگم آورده بود. اول که خواستیم این دره رو باز کنیم قیش دره صدا دادش. بعد خواستیم نچیم، کولش بزرگ بود، خورد به در پرت شد افتادش زمین. بعد از در رد شدیم رفتیم یه در دیگه بودش، روش کلید بود، ما فکر کنیم این در قفله. بعد ولی باز بودش، ما هی قفل می‌کردیم، خواستیم در رو باز کنیم هی بیشتر قفلش می‌کردیم. بعد دیگه من فهمیدم که داریم قفل می‌کنیم، گفتم که وایسا داریم قفل می‌کنیم. در رو باز کردیم رفتیم بیرون. تو حیاط که رسیدیم رفتیم سوار ماشین شدیم. حالا کوچه‌ای بود که این ور اون ورش ماشین پارک کرده بودن و من باید به زور ماشین رو در می‌آوردم. 2 تا سر بالا پایینی این شکلی بود کوچه. من قیش تا بعد مثلا اینو سر رو تک کنم، مردا بیدار شد اومد بیرون گفت این چیکار کجا دارید میرید اینا. من دوستم بهش گفتش که دوستامون، ما قبلا بهش گفته بودیم که یه سری دوستامون جلو هستن، ما داریم به اونا مثلا میپیوندیم. دروغ گفت و این واسه امنیت بعد بگی که همیشه یه سری دوستا هستن اون جلوتر وجود دارن. بعد دیگه گفتیم که ما زودتر بریم. منم دیگه عصبی شدم که چرا داری واسه اون توضیح میدی، دستم گذاشتم رو بوق که پاشو بیا بریم.
بعد اومدش سوار شد و ما رفتیم از اونجا. این اتفاق واسه اون روز بود. رفتیم سردشت هم مرز بازم که شب بعدش شدش. ما کنار آبشار شلماش یه رودخونه خیلی خروشانی داشت، کنار اون چادر زدیم و من اون موقع نمیدونستم که کنار رودخونه خروشان نباید چادر بزنیم، بخاطر اینکه صداش انقدر زیاده تو هر اتفاق دیگه اطرافت بیفته نمیتونی بفهمی که چه خبره و اینا. که اون درسی دوباره شدش واسه من تو چادر خودم بودم که نصف شب یه نور انگار خورد تو صورتم. ساعت 4 صبح بود بیدار شدم و صدای خشخشی می اومد. فکر کردم سگی اومده اطراف چادر. گفتم یه خیال واسه اینکه نترسم گرفتم ادامه دادم به خوابم. گفتم فکر نکن اینا بگی ادامه بده. صبح پا شدم، معمولا میرم مثلا ضد آفتاب بزنم و اینا، دیدم که گوشه چادر پاره شده. بعد من مثلا صبح بود که مغزم لود نمیشد که چه اتفاقی افتاده. دیدم که کیف کمریم اون برای چادر زیپاش باز شده. گفتم سگ چادرم پاره کرده، مثلا کیفر رو برده بیرون. بعد برگشتم این برنامه کردم کیف دوربینم جاش خالیه. یعنی من اونجا دوباره یه دور دیگه قلب من، دوربینم همه چیز من بود اون موقع. بعد اومدم بیرون، رفتم بیدارش کردم، گفتن که فکر کنم دوربینمو دزدیدن. بعد اینطوری بود چرا انقدر بلا سرت میاد بس. بعد من یه خانواده دیگه هم اون طرف کمپ کردن، یه خانم آقای مسنی بودن، رو ماشینشون از این ماشین سقفش باز میشد چادر داشتن. این دزده رفته بوده از زیر بالشت مرده گوشیشو دزدیده بوده با دوربین من. دیگه زنگ زدیم پلیس اومد ولی کردا محلیات خیلی ناراحت شده بودن که این اتفاق واسه ما افتاده و خودشون شروع کردن پیگیری. من که گفتم که خب این اتفاق افتاده حتما دلیل داشته، شاید من بعدا قرار دوربین بهتری بخرم و خیلی ریلکس گفتم ادامه بدیم به سفر. من اون دوستم اینطوری بود که چطوری داری ادامه میدی، چرا ناراحت نیستی، گریه نمی‌کنی؟ گفتم که حتما دلیل داشته دیگه به هر حال. بعد دیگه من رفتم شهر بعدی، شب بود و ما دیگه حرکت کردیم، جاده‌ش هم خیلی پیچ پیچیه اونجا. رفتیم شهر بعدی، یهو زنگ زدن شب به من همون محلی‌ها، نفس میزه پیداش کردیم، داشت می‌برد بفروشه، گرفتیمش و اینا. بعد دیگه گفتم برگردین دوربین رو پیدا کردیم. بعد من گفتم که الان که شب جاده‌ام خیلی بده، من نمیتونم برگردم، فردا صبح برمیگردم. اینا بردم به پلیس تحویل دادم. من فردا صبح رفتم دوربینم رو از پلیس گرفتم و اینطوری دوربین من برگشت. اینجا رادیو کمپره. 160 رو با این ماشین رفتم. پایه‌ها به شکل تلسکوپی بلند میشن، به راحتی 2 نفر اینجا میتونن بخوابن. گاز کپسولی هست با شلنگ که از پیکنیک قابلیت استفاده داره. 74 لیتر مفید فضا میده به من. فصل تابستون من چندین بار روی این سقف هم تو فضای خیلی عالی طبیعت خوابیدم. این تره گرشچینی رو روی این 2 تا درها ایجاد کردم. کولر بسیار قدرتمندی است که زمانی که من اینو روشن می‌کنم دیگه عملاً کولر جلو هم خاموش میشه. من از این فضا برای فرار از بارون و برف استفاده کردم بارها. برای دوش شستشو هر کاری بخوام استفاده کنم از این شیر میتونم استفاده کنم. یه لامپ اضافه اینجا دارم که اگر بخوام از این فضا استفاده کنم، به خصوص موقع حمام. وزن فابریک ماشین با صندلی حدود 1.9 به این دلیل که چرخش جلو هست از فضا خیلی بهتر استفاده کرده و مسافر خیلی راحت تر. رانندگیش خیلی راحت هست، خیلی لذت بخشه. با کسی که این ماشین رو تبدیل به کمپر کرده صحبت کردی؟ تا حالا کمپر شده این ماشینی که دربارش الان اطلاعات به دست آوردی رو از نزدیک دیدی؟ میخوای قبل از این که اقدام به خرید بکنی یه سفری با این ماشین داشته باشی و بعد تصمیم بگیری؟ ما این امکانات رو توی بخش مشاوره رادیو کمپر برات فراهم کردیم. یه سر به بخش مشاورمون بزن و فرم پر کن. شکی با این تجربه که درباره ون پیدا کردی، اگر خلاصه بخوای بگی برای امنیت باید چیکار بکنیم تیتروار؟ واقعا سفر با ون برای یه خانم تنها خطرناک، دلهره آوره؟ به نظر من همون قدری که واسه یه مرد هر اتفاق میتونه بیفته واسه یه خانم هم میتونه اتفاق بیفته. یعنی زیاد تفاوتی نداره که بگیم امنیت خانوما خیلی کمتره و اینا. فقط باید یه سری نکات رو رعایت کنن. مثلا برای شب موندن معمولا باید اگه توی
محلی میمونم با محلی‌ها صحبت کنن در مورد امنیت اونجا که شب کسی هستش نیستش، یا مثلا من تو شهر تو کنار پارک‌ها میمونم، یا مثلا توی جلوی اقامتگاه‌ها میمونم که از همون دستشویی مثلا استفاده میکنم. تو روستاها معمولا اقامتگاه پیدا میکنم باشون حرف میزنم. یه سری اینطوری رعایت که کنن امنیت خیلی سیف. بعد تو ون کلا امنیت بالاست، بخاطر اینکه در و پنجره همه چی بسته است و دیگه چیکار میتونن بکنن. چون واسه من خیلی پیش اومده که آدمای اومدن که میخواستن اذیت کنن منو تو ون، ولی ون دیگه نمیتونن وارد شن. در قفل. در قفل، آره. درسته. بحث فنی رو پرسیدن که مکانیکی بلدی؟ با این ماشینا کم کم مکانیک میشیم و من خودم چون علاقه دارم هر دفعه میرم مکانیکی بالا سر مکانیک هستم، سوال میپرسم الان دارید کجاشو درست میکنید، اینجا دلیلش چیه، این خراب میشه چه اتفاقی میفته. خودم هی سوال میپرسم و کم کم دیگه میدونم وسایل اسمشون چیه، چه اتفاقی میفته و اینا. و چند تا مکانیک هم هستن که آشنامم، مثلا هر وقت ماشین خراب میشه بهشون زنگ میزنم میگم که این اتفاق واسه من افتاده، از کجای ماشین میتونه باشه، یا تو این شهر که هستم مکانیک بهم معرفی کنید پیش کی برم و اینا. و کار اتفاق سختی نیست. در واقع تو یه شناختی نسبت به این بحث پیدا میکنی. آره. وقتی خراب میشه زنگ میزنی میتونی توضیح بدی. آره مثلا اولین بار که تصمیم دینام من پاره شد 700 تومن خرج شدش، 3 روز طول کشید و اینا. ولی من دفعه دومی که تصمیم دینام من پاره شد خودم فهمیدم وقتی چراغ باتری روشن شد رفتم دیدم تصمیم دینام پاره شده. شماره تصمیم دینام بلد بودم، رفتم تصمیم دینام خریدم، بردم به باتری سازی گفتم تصمیم دینام این شکلی وصل میشه، وصلش کن واسه من. و با 150 تومن حل شد داستان. وقتی ندونید خیلی خرجات بیشتر. آفرین. در مورد درآمد سفر چیکار میکنی؟ کار در سفر میکنم، بساط میکنم و دستسازه هامو میفروشم کنار ون. و این تزییناتی که الان توی ون تو داری میبینیم اینا کار خودته؟ آره کار مکرم بافی میکنم. بعد این سفر آخرم که کافه هم بهش اضافه کرده بودم با همین پیکنیک و مکاپات و اینا. یه کافه خیلی کوچیک دمنوش درست میکردم و اینا میفروختم. بعد کار عکاسی هم میکنم و دیگه الان چون مثلا پیجم بالا رفته تبلیغات و اینا دعوت میشم اقامتگاه ها اینا هم هستن. آره. یعنی از اون روزی که اول با دست خالی شروع کردی الان خودت رو موفق میدونی؟ آره تو این زمینه آره. برای اینکه سفر بکنیم حالا من هی میگم خانوم چون واقعا از نظر من تو واقعا کیس ویژه‌ای هستی. من خودم دارم با کمپر سفر میکنم با خانواده. وقتی که شکیبا رو دیدم اصلا خیلی ذوق کردم، هیجانی شدم، ترسیدم، فکر کردم، خیال کردم. برای همین الان که باهاش صحبت میکنم اینقدر سوال دارم که نمیدونم کدوم یکیشو باید بپرسم، ولی فکر میکنم یه نکته جالبی گفت در مورد مکانیکی صحبت کرد. بقیه موارد هم همینه. وقتی تو میری توی مسیر قدم میذاری خود اون مسیر اون سفر کم کم تو رو ماهر میکنه. اما بذار باز اینو بپرسم چه مهارت‌های بلدی، یا اگر من قرار سفر رو شروع بکنم باید چه مهارت‌های بلد باشم؟ مثلا برم دفاع شخصی یاد بگیرم، برم نمیدونم میدونی یه چیزای این مدلی رو که آدم بگه خب دیگه من الان دارم میرم سفر کامل خودم رو مجهز کردم. آخه من خودم این کار نکردم. من تو سفر همه اتفاقات پیش اومده و کم کم تجربه‌ام بالا رفته. ولی اگه مثلا از لحاظ بدنی خودشون قوی کنن خود چه بهتر که دیسکشون نزنه آره بیرون. دیسکشون قبلش اگه ورزش کنن و عضلاتشون قوی باشه خیلی بهتر. درسته. آره بعد دیگه اینکه قبلش گفتم سفر کنن یهویی وارد ون نشن، چون از تو خونت که با امکانات میای تو ون خب معلومه یهو بهت شوکی وارد میشه که چقدر امکانات کمه. ولی وقتی که تو چادر تو خوابیدی، تو کوکمر خوابیدی، میای تو ون، الان این واسه من بهشته، الان یه هتل واسه من. درسته. آره این تجربه رو داشته باشن. در مورد ترس پرسیدن وقتی میترسی چیکار میکنی؟ بالاخره ببین تو الان اینجا رو اومدی، یه نکته جالب بگم، شکیبا با پرسجو اومد این چشمانداز رو انتخاب کرد و درست هم بهش آدرس دادن. یه دلیلش همین موتورایی که دارن رد میشن، یعنی این یک مکان در این حالی که دنجه خنک باحاله
ولی عبور روستایی‌ها زیاده چون ییلاقشون بالاتره و خب این یه ذره به آدم قوت قلب میده. ولی یه جایی میری بالاخره آدمیزاده دیگه میترسه. وقتی میترسی چیکار میکنی؟ اگر توی موقع رانندگی باشه یه سری جاده ها هستن که واقعا خیلی بده و من نمیدونم میافتم تو اون جاده و میترسم، فقط رو اون لحظه تمرکز میکنم و مشاهده گری میکنم و میگم که اوکی هر اتفاقی بیفته دیگه خودم باید بهترین تصمیمم اون لحظه بگیرم دیگه، الان افتادم اینجا و چاره‌ای ندارم باید برم. و اگر مثلا تو ون باشم شب مثلا بترسم موقع خواب و اینا که بازم میگیرم میخوابم دیگه چاره‌ای ندارم. این عروسکم هستش بغلش میکنم میگیرم میخوابم. خب خیلی خوبه یه نفر همراهت هست. آره واقعا من حالا نمیدونم شاید خنده دار باشه واسه خیلی، ولی این خیلی کمکم کرده ترسمو کم کنم. البته تو با این قبلا یه سگ واقعی داشتی درسته؟ آره من سگ داشتم، یه مدت با سگ سفر کردم. سگ خوب بود؟ سگ از این لحاظ که مثلا آدما می‌خواستن نزدیکشن، آدمای مثلا پسرا مردم می‌خواستن نزدیکشن، پارس می‌کرد و باعث می‌شد که امنیت بیشتر حفظ شه. ولی از یه طرف دیگه من خیلی اذیت شدم. چرا؟ یعنی من 10 روز سفر کردم با ون و سگ، چون آرزوم قبلا این بود که تو رویاهام همیشه خودم با سگ می‌دیدم سفر کردنمو. من توی چیز بودم جم تو بوشهر، یکی از کوهاش شهر ریز بودم. اونجا شب مایا رو برده بودم که بود و اینا که انرژیش تخلیه شه. یه پلیسی اومدش پشت ون پارک کردش و حالا خلاصه بخوام بگم انقدر اذیتم کرد که باعث شد من تشنج کنم، مایا رو لیز زد بهش، اینطوری بود که می‌خواست بگیرتش. یه پلیس خیلی نفهمی بود که حتی مثلا من اورژانس زنگ زدم، من حالم تمام بدنم شروع کرده و جمع شدن، اصلا نمی‌تونستم نفس بکشم، خیلی اذیتم کردن. بعد از اون دیگه هر پلیسی می‌دیدم من دست و پام شل می‌شد دیگه واقعا، چون مایا این بچه من بودش. بعد اقامتگاه‌ها راه هم نمیدادن، بعد خیلی محدود شده بودم. بعد بچه‌ها آدم‌ها ازش میترسیدن، باعث شده بود که من کمتر بتونم با جامعه محلی ارتباط بگیرم، نجس میدونستنش. یعنی واسه من خیلی سخت بود سفر با سگ واسه من به شخصه. بعد دیدم که نمیتونم، این واسه من نیستش. یعنی باز در بین چالش‌ها سفر رو انتخاب کردی، یعنی هر چیزی که مانع بشه گذاشتی کنار. حتی سگی که مثل بچه‌م بودش و اینا من اگه جلوی سفر منو بگیره هر چیزی. ولی الان فکر کنم یه همراه داری درسته؟ الان یه حلزون همراه هم هستش که دیگه نه سر و صدا داره نه جای زیادی میگیره، خیلی بچه خوبه. گفتن که سفر تنهایی لذت نداره، بعضی اینجوری گفتن. موافقی؟ ببین تو تنهایی از خونه میای بیرون ولی اصلا تنها نمیمونی. یعنی من وقتی تنها سفر میکنم خیلی بیشتر دوست و رفیق پیدا میکنم، خیلی وارد جمع‌های جالبتری میشم. به من که خیلی خوش میگذره. آها، یعنی باید اینجوری بگیم که وقتی میای سفر، تنهایی داری میای سفر، اون ارتباطه مهمه. حالا اون ارتباطه با یه خریده، با یه گفتگوه، یه کافه میری میشینی، دو تا دوست پیدا میکنی. یه سیبی میری از یه درختی میچینی صبح. من امروز رفتم مثلا. جالب بود برای من اینا. آره. شکیبا تو از سن خیلی پایین از نظر من سفر رو شروع کردی، سختی‌های زیادی رو هم تجربه کردی. خودت داری میگی مثلا تو سفر اول تعرض بهت شده، بعد دوربین تو دزدیدن، بعد چه میدونم سگت اون اتفاق افتاده، مریضیای احتمالاً کشیدی. آره، که دوباره زخمیای. آره. خرابیای ماشین. چی بهت داده سفر که اینقدر هنوز داری دنبال میکنی؟ اون حس رهایی که داری و حس قدرت. من وقتی این چالش ها رو که موفق ازشون پیروز میام بیرون، این چالش ها من حس قدرت میده و فکر میکنم این اعتیاد پیدا کردم به این حس قدرتی که بهم میده و اعتماد به نفسی که بهم میده. و از اون طرف من عاشق جاده‌ام و رانندگی تو جاده، یعنی حتی در آینده میخوام پای یک بگیرم که راننده تریلی شم. دقیقاً سوال بعدی این بود که برنامه سفری آینده چیه؟ یعنی واقعا میخوای با تریلی بری سفر؟ آره دوست دارم، واقعا عاشق جاده و موزیک و رانندگی ام. یعنی علاقه من اولیش رانندگیه. آره و کلا خودتو میشناسی تو صفحه این خودشناسی، هی ابعاد جدیدی از خودتو کشف میکنی، اصلا زندگی رو دور و تنده، تو دلیل اتفاقاتو زودتر میفهمی. خیلی جذابه واقعا.
ازدواج نمی‌کنی؟ نه. یعنی تو اون جریانی هم که تریلی داری، چون تو هر چیو که خواستی آخه بهش کی با من رسیدی. میاد؟ نه اتفاقا پیشنهاد دادن، حالا خانوم بوده انصافا، گفته که همسفر نمیخواد باهاش بریم، ولی واقعا هستن آقایونی که دوست دارن همسفر خانوم داشته باشن، برن همدیگه رو بشناسن، شاید هم خواستن با هم ازدواج بکنن، نشد مسیراشون جداست. ولی شاید اتفاق بیفته، چرا که نه. یعنی تو برنامه ازدواج رو مانع میدونی یا نه؟ ممکنه که کمک کنه سفرات بهتر چرا باشه. اتفاقا اگه همسفر داشته باشه خیلی همه چی راحت تر میشه. ولی اینکه منتظر بمونی که اون همسفر پیداش رو شروع شه داستان، اون بده به نظر من. اصلا منتظر موندن تو هر زمینه. کلا آره، اینکه منتظر اون همه ونت ساخته شه، چه میدونم همسفر پیداش، هیچ وقت این اتفاق نمیفته. شکیبا چرا تنها، چرا مثلا با خانوادت سفر نمی‌کنی؟ با خانواده اصلا با خانواده که سفر میکنه انگار یکی از وسایل خانواده ای، مثلا تو اون چمدونه ای، میدونی هیچی دست خودت نیست، ولی تو میری که تجربه کنی دیگه. اصلا جالب بود. از زندگی لذت میبری؟ آره واقعا یه سری موقع هستش تو این مدل زندگی من میگم که رو دور تنده. یه روز تو قشنگ تو بهشتی، جای خیلی قشنگ داری، طلوع از تو ماشین تو ونت نگاه میکنی، فکر میکنی دیگه خوشبخت ترینی، بعد فرداش ماشین داغون میشه، بلا سرت میاد، اینا یهو میفته تو جهنم. دور این شکلیه. اگه تو زندگی عادی این روند آرومه بالا پایینای زندگی، تو زندگی با ون خیلی شدیده، ولی خب راضیم واقعا. از چه سنی بیایم سراغ کمپر خوبه؟ سن واسه هر کسی مثلا سن مهم نیستش، مهم علاقت و پشتکاری که داشته باشی. رانندگی با کمپر سخته؟ رانندگی مخصوصا ماشین شکیبا فرمونش هیدرولیک نیست. آره خیلی سفته فرمونم و کلاژم خیلی سفته و منم که دیسک کمر دارم دیگه. دیسکیه دید که من بهش توجه نمی کنم رفت کنار. ولی مثلا دفعه آخر که ماساژ آقای بود که ماساژ داد، گفتن که من گردنم یکم درد میکنه، همین 3 تا مهره اول گفت 3 تا مهره در رفته، گفتم هیچ ول کن ادامه نده. مثلا باید تیت بزنی شکیبا دختری که دیسک ندارد، یعنی کلا این قطعه رفته از سیستمش، کلا ستون فقرات منو بعد در بیارم. آره. چه جوری جاتو انتخاب میکنی؟ یعنی الان که میخوای یه سفر بری بگو چند روز میری، بعد کجا هستی؟ من مثلا پاییز و زمستون رو که 6 ماه میرم جنوبم، خط ساحلی و از بندرعباس تا خوزستان میرم معمولا. و سفرات دیگه کمتر از 1 ماه سفر حساب نمیشه واسه من. بعد 1 ماه تازه تا زندگی تو سفر شروع میشه. ولی مثلا تابستونا برمیگردم خونه معمولا، چون من کولر ندارم و خیلی سخت میشه، همش باید تو ارتفاعات باشی تا خنک باشه و بتونی زندگی کنی. مثلا همین تابستون معمولا خونم کار میکنم، کار میسازم دستازه هامو، چون تو سفر خیلی سخت میشه ساختش، مثلا چیزای کوچیک میشه ساخت. بعد اینکه آره دیگه این شکلی. خیلی خوبه. و اون تایمی که در واقع زمستون تابستون هست و بهار. آره بهار. تو داری پول جمع میکنی که باز برای سفرهای بعدی آره. برنامه ریزی کنی. حتی بهارم سفر میکنم، یعنی این بهار من اردیبهشت اینطوری بودم که کلا دوست داشتم تو جنگل باشم و کلا تو خط ساحلی شمال رو رفتم، تو جنگلا بودم. خیلی کوتاه تیتروار ها 3 تا از سختی‌هایی که کشیدی. که سختی رانندگیه. من خیلی چالش دارم با آقایون، یعنی مثلا همش فکر میکنم من یه دختر مثلا مشکل داریم یا بی خانواده‌ام یا هر چیز، میدونیم دختر تنها معمولا این فکرها میاد سراغشون. درسته. ولی آره. خب سومیش دیگه بقیه‌اش چیز خاصی نیسته، مرسوم سفر و ضربه خوردن و چه می‌دونم از این خیلی باحاله، به این راحتی داره میگه مریضی و حالا مثلا دیسک نیست و یه تیکه دست مثلا پاره میشه. آره من دقیقاً همین اتفاق واسم افتاد، مثلا این شاخه درخت رفت تو سرم و فکر کنم سرم شکسته، خونم اینطوری میومد و اینا، بعد خونو پاک کردم ادامه دادم به سفرم، نرفتم دکتر. این یکی از چالشایی که گفتی، یه نفر کامنت جالب گذاشته، گفته این که مرد دور و برت نمیبینی چه حسی داری؟ البته جز این موقعیت ها
چون من دیگه کنارش نشستم. نه، چرا با مردم مشکل نداره؟ نه این که الان ببین یه حسی داری به عنوان یه خانوم، به عنوان یه دختر، میگی که سختی‌های خاصی تو شرایط اجتماعی برای تو وجود داره وقتی سفر میکنی که شاید برای من نباشه. ولی واقعا از این که شاید اینجوری بپرسم، منظورش این باشه که تو به واسطه اون چالش هایی که داری اصلا آگاهانه انتخاب کردی که تنها سفر بکنی، خودت باشی و کسی دور و برت نباشه. آره دیگه. حرف من نباشه، حرف خودته. درسته. آره. بیماری و مراقبت از خودت، وقتی مریض میشی تو سفر تنها هستی چی کار میکنی؟ یه چیزی که دوستم گفتش، حالا خیلی تابوه معمولا، این پریودیه که ما دخترها خب به هر حال این اتفاق هر ماه میفته و این یه چالشه واسه من، مخصوصا که سخته واسم و همیشه قبلش یه طوری برنامه‌ریزی میکنم که به یه اقامتگاهی برسم که بتونم مثلا یه چند روزی اونجا استراحت کنم، چون واقعا رسیدگی به خودت و اینا خیلی سخت میشه. بعد همینطور مریضی من معمولا هاست پیدا میکنم و شانس میارم که جاهای خوبی مریض میشم. همیشه خونه دوستی هستش اونجا که میتونن راحت ازم نگهداری کنن. چه خوب. یه وجه فوق‌العاده ون لایفری رو بگو و یه وجه مزخرفش رو بگو. مزخرف یا فوق‌العاده؟ این من اون لحظاتی که تو طبیعت یک لحظه فوق‌العاده حس میکنم، مثلا ماه کامله یا طلوع داری از تو ون نگاه میکنی، رو تخت دراز کشیدی جلو دریاست و اینا، این لحظه واسه من خیلی فوق‌العاده است. و مزخرف ترین چیزش خرابی ماشین دیگه. خرابی جسم خودت نیست، خرابی ماشینه. فقط ماشین باید جسم بره. خودم مشکل از منه که نمیرم مثلا بدنسازی نمیکنم. آره. اوکی. این تقصیر من نیستش. و وقتی که این اتفاق میفته که شاخه میره تو سرت، نمیدونم حالت بده، ماشینت خراب میشه، چی کار میکنی که این انگیزه رو حفظ میکنی و ادامه میدی سفراتو؟ آخه تو زندگی چطوری ما این انگیزه رو، تو زندگی هم مریض میشیم، این همون زندگیه دیگه، همین بالا پایینا رو داره. تو خونه مامانی هست، بابایی هست، همسری هست، هواتو داره، خب بالاخره گرما، سرما، من کولر. از خانواده جدا شده بودم و تنها زندگی میکردم، یعنی اگه تو خونم بودم من تنها بودم و همه این چیزا رو همون شکلی تجربه میکردم. اینم واسه من همون توی لول کوچیک‌تریه دیگه. منم الان دارم توی فاصله کامنتایی که گذاشته بودن رو نگاه میکنم. مثلا گفته که من هیچ مشکلی با هیچی ندارم، فقط پول ون و تجهیزش نیست. یعنی پول رو دلیل اصلی میدونی که نداشته باشه کمپر. دیدین که من پول اصلا داستانم نبودش، یعنی من در لحظه زندگی میکنم. ممکنه فردا هیچ پولی نداشته باشم، یه بساط کنم پول داشته باشم، میدونی امنیت مالیه نیستش، ولی پیش میره. خیلی از سوالا فقط امنیته. یعنی امنیت چیکار میکنه؟ وسایل چیزم داری همراه، مثلا تفنگی، شوکری، اسپری؟ هیچی. لازمه داشته باشین؟ نمیدونم داشته باشن خوبه، ولی مال من تا حالا مثلا تو این چند سال پیش نیومده که خودم تونستم حل کنم. یعنی شده یه آدم مستی بیاد ون بکوبه به ون و اینا، بعد مثلا ادای این که زنگ بزنم به دوستم مثلا بیان کمک کنن در آوردیم. یا مثلا محلیایی بودن اطرافمون، با محلی‌ها در ارتباط باید باشی، مثلا شماره‌شون رو بگیری و اینا و اون لحظه زنگ می‌زنی مثلا بیان کمکت و همون میترسن. معمولا آدمای ترسوی اینجور آدما. پس به جای مثلا کارهای مهارت دفاع شخصی اینا برید کلاس بازیگری، چون واقعا شکیبا چند تا نکته به من گفت جالب بود. بازیگر خوبیه، ولی یه نکته خوبی رو اشاره کرد، باور منم همینه. من معتقدم که اتفاقا سفر میخوای بکنی نه تفنگ لازم داری، نه اسپری، نه شوکر، چون اونا یک اعتماد به نفس کاذب بهت میده و همش یه جایی فکر میکنی به علیه خودت استفاده شه. آره. ولی چه کار بکنیم؟ ارتباط. یعنی شما وقتی میری با یه محلی صحبت میکنی، من هر سفری برم، الان اومدم تو روستای جارو 2 شماره گرفتم. یعنی برم تهران یه زمانی یه سوالی داشته باشم، خب یه دوستی تو جارو دارم و اون شماره امشب که بخوام اینجا مثلا خودم بخوابم، هر اتفاق بیفته زنگ میزنم. دیدی بعضی اصلا از اینکه سوال بپرسن از بقیه بعدشون میاد همه چی خودشون باید پیدا کنن. نه، وقتی میرسی به مقصد همش باید با محلی‌ها صحبت کنی، شماره‌شون رو بگیری، سوال بپرسی، اینطوری خیلی همه چی بهتر پیش میره. واقعا
خب نکته دیگه نداری بخوای بگی؟ نه دیگه. دم دیگه هم که وقت گذاشتی. جالبه من به یکی دو تا از خانمایی که ون لایفر هستن، واقعی البته ون لایفر واقعی، پیام داده بودن، ملاحظات خودشونو داشتن، احترام گذاشتیم و شکیبا پذیرفت. دم دیگه هم. چرا؟ فکر میکنم وقتش بود که این اتفاق بیفته. و اینکه ما اگر مثلا بیایم شکیبا رو معرفی بکنیم، صفت رو معرفی بکنیم، بگیم که این دختر داره تنها سفر میکنه، ممکنه برات خطری ایجاد بکنه. من خودم به خاطر همین که خطر کمتر تو دید باشم بوده که حتی بیرون ون رو نگاه کنید، من ونم نقاشی نکشیدم یا هر چیزی که وقتی در رو میبندم فکر نکنم یه ون خاصیه، ون عادیه. ولی الان میتونم که از پس خودم برمیام. من انقدر اعتماد به نفسشو دارم که میدونم که شرایط اگه پیش بیاد میتونم هندل کنم و الان واسه همین لوگومو زدم، آیدی اینستامو گذاشتم و اینا. و این شبکه‌های اجتماعی واقعا اتفاق خوبیه، واقعا کمکم کرده. آره. یعنی خیلی وقتا من تو جاده شکیبا دارم میرم، رادیو کمپر، آره. چقدر پیام میدن اومدی کجایی، چقدر ناراحت میشن که تو چرا بهشون نگفتی. آره. و در واقع به نظر من معرفی خیلی کردن کمک میکنه که تو الان من میگم دیگه آقا من مثلا میخوام برم سمت رشت، اوکی، خیلی از دوستانی که تو رو فالو دارن هوا تو دارن، میدونی دنبالت هستن، کجا میگردی. مرسی از اینکه وقت گذاشتی، من خیلی لذت بردم که از نزدیک دیدمت، باهات گفتگو کردم، خیلی تجربه خوبی داشتی. هنوزم برای من هیجانیه که با تو صحبت کردم و خوشحالم از اینکه داری این مسیر رو انقدر خوب ادامه میدی. امیدوارم که پشت تریلی دلخواهت ببینم یه روزی دیگه، ولی بوق نزنی پشت سر من. اصلا واسه بوقش دمتون گرم. رادیو کمپر رو معرفی بکنید. حالا پادکستش رو اگر اونایی که دوست دارن صدا رو گوش بکنن میتونن بشنون، ویدیوی بلندش رو توی یوتیوب و تو سایتمون میتونید ببینید و کوتاهش هم که توی اینستاگرام. اگر سوالی درباره این موضوع باز داشتید که احتمالا من نپرسیدم یا شکیبا بهش اشاره نکرد، کامنت بذارید، خود شکیبا میاد جوابتون رو میده. رادیو کمپر.